رسیدیم به بالای تپه نزدیک مرداب حسل. ایشون نفس نداره دیگه، کلا همه تموم شدن. جای همتون خالی، خیلی حاله. هنوز ادامه داره. اتاق فرمان اشاره میکنن که هنوز برنامه شروع نشده، تازه اولشه. مرداب حسل دوستای دوچرخه سوارمون. بعدی آمی به مخفار میگیری میری اونجا که اختر رفت. آمی به مخفار یه نوع آمی برسه بافت مخفار دکرده کنه. تقریبا الان 3 ساعت توی همچین جنگلی با بچه ها رکاب زدیم. همچنان ادامه داره، یه نیم ساعت دیگه. من یه ذره فاصله گرفتم که سکوت جنگل رو بشنوم. جاتون خالی، خیلی خفنه. پایین میره مرداب، به بالا میره. پایین میری بهتره. برو پایین، ما هم دنبال تو بیان. واقعا پایینی ها؟ آره. بچه باید چپکی نرید که باید برگردیم بالا. رو قویشه میریم پایین. آره. حتی سفر رو میگیریم روی پیلمون میایم بالا. اینجوری میخوایم برگردیم دوباره؟ نه، یه جا دیگه برمیگردیم. یه جا دیگه با همین عوارضی